در دوره‌ای که ما در حقیقت کودک بودیم یا نوجوان بودیم، تنبیه یکی از مراسم خانوادگی و محیط‌های اجتماعی بود. یعنی ما در خونه کتک می‌خوردیم، در خیابون کتک می‌خوردیم، در مدرسه کتک می‌خوردیم و قس الهذا. داستان اینه که خب اون زمان سیستم تربیتی تنبیه محور بود و خب این خشونت رو ما میدیدیم و زورمون نمیرسید که بخوایم جواب اون تنبیه رو بدیم. خب چیکار کردیم؟ ما این عقده ها رو با خودمون حمل کردیم و زمانی که خودمون به عنوان یک جوان یا یک به قول معروف بزرگسال این قدرت رو پیدا کردیم که به یک نفر دیگه زور بگیم و اون عقده ها رو روش پیاده بکنیم، خب طبیعتاً همین کار رو داریم انجام میدیم. به نام خدا با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. همچنان افتخار میزبانی شما رو در کانال سیاه سفید خاکستری دارم. در اینجا ویدیوها به صورت منظم یک روز در میون رأس ساعت 9 شب برای شما بارگذاری میشه. امیدوار هستم که ویدیوهای قبلی رو هم ببینید، چون بخشی از صحبت‌های من مربوط به اپیزودهای قبله که به همدیگه متصل هستند. اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و به رشد و آگاهی جمعی کمک بیشتری بکنیم. سپاسگزار از همراهیتون. دوست عزیزی در تلگرام برای من پیامی فرستاده و نسبت به خشونت خانگی و رفتارهای خشنی که از بچگی تجربه کرده با من صحبت کرد. جا داره که پاسخ این دوست عزیز رو هم اینجا بدم، هم به صورت خصوصی در تلگرام. اما این اتفاقی هستش که اغلب آدم ها نسبت بهش یک تجربه تلخ بسیار زیادی رو ممکنه داشته باشن و اتفاقیه که در جامعه ما خیلی رواج داره. در یکی از اپیزودها راجع به این که ما زنها رو مورد خشونت‌های مختلفی قرار میدیم صحبت کردم که این خشونت‌ها از خشونت عاطفی، خشونت روانی، خشونت کلامی و خشونت فیزیکی نشأت میگیره و هر چقدر که طرف مقابل این خشونت صبوری بیشتری بکنه، طبیعتاً اون کسی که داره خشونت رو اعمال میکنه پاشو فراتر میذاره و دفعه بعد خشنتر و بی‌پرواتر عمل میکنه. خب این بنده خدا از من پرسیده بودش که با توجه به شرایطی که از کودکی داشته توسط پدرش و برادرش دائما تحقیر میشده، توهین بهش میشده و مورد ضرب و شتم قرار میگرفته و با تصور اینکه ممکنه در ازدواجی که میخواد انجام بده این شرایط تغییر بکنه، ولی متاسفانه همسر ایشون هم دائما به همین روال داره با ایشون برخورد میکنه و برخوردهای فیزیکی خیلی خطرناک، خواستش که در حقیقت من پاسخ این مسئله رو بدم و ابراز تأسف میکنم بابت این اتفاقات تلخی که روز به روز ما داریم خشونت رو به شکل‌های مختلف در جامعهمون گسترش میدیم. نکته‌ای که اینجا وجود داره که خب طبیعتاً اون نکته مرد سالارانه‌ای که بهتون گفتم و اون دوپلیکیتی که توسط پسرها از پدرانشون میآموزن و فکر میکنن راه و روش برخورد با یک زن اینه که در حقش خشونت باید به کار گرفته بشه تا اصطلاحاً اون زن رام بشه، مطیع بشه و در اختیارشون باشه. این متاسفانه در جامعه ما هست. این الگوپذیری وجود داره و پدران ما هر گونه که رفتار میکنن پسران میآموزن و طبیعتاً این سلسله مراتب مداوم ادامه پیدا میکنه. ولی ما باید چرخه خشونت را یک جا متوقف بکنیم با توجه به این که خب طبیعتاً خیلی نسبت به شرایطی که در خانه خودمون داریم و مورد خشونت پدر یا برادر قرار میگیریم، خب طبیعتاً خیلی کار آنچنانی در حال حاضر با توجه به قوانینی که در کشور وجود داره نمیفته. اما شما در مورد همسرتون به نظر من اصلا نباید مدارا بکنید. اگر بدتر از اون اینه که پارتنر شما یا دوست پسر شما وقتی که با شما اولین برخورد فیزیکی رو میکنه، حتما برای اینکه بتونید از این چرخه خشونت خارج بشید باید اقدام قانونی رو انجام بدید.
یعنی توجه نکنید که این آدم ممکنه بعداً بیاد ابراز پشیمونی بکنه و بگه که من در یک لحظه کنترلم از دست دادم و قول میدم که دیگه این موضوع تکرار نشه. اما خود اون شخص هم میدونه که داره حقیقت رو نمیگه. ببینید آدمی که برای یک بار دست به خشونت میزنه و از اون خط قرمزها فراتر میره و عبور میکنه، دیگه دستش اصطلاحاً هرز میشه. این دست عادت میکنه که مرتب پراکنده بشه و حالا به هر جایی که شما هم که ممکنه اصابت بکنه اصابت بکنه. ببینید داستان این هستش که آدم‌ها اون نقطه ضعف‌های خودشون رو میخوان با اعمال خشونت پر بکنن و بپوشونن. برای اینکه بگن ما انسان قوی هستیم، میان روی یک شخصی که از خودشون شرایط فیزیکی ضعیفتری داره، حساستر و لطیفتره، این خشونت رو اعمال میکنن تا ابراز قدرت خودشون رو نشون بدن. ولی اگر همین آدم در مواجهه با یک مرد هم اندازه خودش بخواد همچین کاری بکنه، مطمئناً درسی رو میگیره که دفعه دیگه این کار رو انجام نده. پس میاد چیکار میکنه؟ چون نمیتونه متقابلاً با یک آدم هموزن و همزور خودش در بیفته، میاد این اعمال قدرت کاذب رو برای طرف مقابلش، برای دخترش، برای همسرش، حتی برای خواهرش و شاید حتی مادرش پیاده بکنه. خب میبینیم که خیلی وقتا چرخه های خشونت وقتی که شکل میگیره از کودکیه. خب طبیعتاً ما تنبیهات متفاوتی رو تجربه کردیم، مخصوصاً نسل دهه 60. حالا چون من خودم توی همین دهه هستم و همین تجربیات رو داشتم، براتون این رو دارم اعلام میکنم که در دوره‌ای که ما در حقیقت کودک بودیم یا نوجوان بودیم، تنبیه یکی از مراسم مرسوم خانوادگی و محیط‌های اجتماعی بود. یعنی ما در خونه کتک می‌خوردیم، در خیابون کتک می‌خوردیم، در مدرسه کتک می‌خوردیم و قس الهذا. داستان اینه که خب اون زمان سیستم تربیتی تنبیه محور بود و خب این خشونت رو ما میدیدیم و زورمون نمیرسید که بخوایم جواب اون تنبیه رو بدیم. خب چیکار کردیم؟ ما این عقده ها رو با خودمون حمل کردیم و زمانی که خودمون به عنوان یک جوان یا یک به قول معروف بزرگسال این قدرت رو پیدا کردیم که به یک نفر دیگه زور بگیم و اون عقده ها رو روش پیاده بکنیم، خب طبیعتا همین کار رو داریم انجام میدیم. اما نسل امروز کاملا متفاوته. اصلا در مدرسه که تنبیهی وجود نداره جز موارد استثنایی دردناکی که گاهی میشنویم و متأثر میشیم. چرخه تنبیه در خانواده ها هم تغییر کرده. یعنی من خودم اگر فرزندی داشته باشم، مطمئناً اگر خطایی بکنه تنبیه فیزیکی براش در نظر نمیگیرم. چرا؟ چون روش تربیتی تغییر کرده، شرایط جامعه تغییر کرده. پس اون الگو در جامعه امروز جوابگو نیست. اما دوست عزیزی که در حقیقت این مسئله رو با من مطرح کردی، این رو در نظر بگیر که اون چیزی که در گذشته بوده که گذشته. اما این که شما اگر امروز هم اجازه بدی پارتنرت، همسرت، دوست پسرت این اجازه رو به خودش بده و شما سکوت بکنید، مطمئناً پاشو بعداً فراتر میذاره و این چرخه خشونت رو هی بیشتر و بیشتر میکنه تا حدی که ممکنه آسیب‌های جبران ناپذیری به جسم و روح و روان شما وارد بکنه. پس باید این رو در نظر داشته باشیم که اگر درگیر آدم‌هایی هستیم که حالا بنا به عقده‌های شخصی و درونی یا تربیتی که درش بودن و یا اعمال قدرت‌های کاذب و یا هر دلیل دیگه‌ای که برای شما قلدری میکنن و خشونت رو در زندگی شما میارن، مطمئن باشید که ادامه دادن با این آدم‌ها اصلاً به صلاح نیست. حتماً باید اقدام قانونی انجام بدید، چون اگر اقدام نکنید دفعه بعد فراتر میره، خشونت بیشتری رو به خرج میده و به شما آسیب بیشتری میزنه. خب ما دوست نداریم که همچین اتفاقی در جامعه ما خیلی گسترش پیدا بکنه، با توجه به اینکه الان نسل تغییر کرده و خب طبیعتاً اون چرخه خشونت خانگی کمابیش در کودک ها از بین رفته. اما هنوز که هنوزه میبینیم که آدم ها
درگیر مسائل ناموسی هستند، درگیر مسائل متعصبانه خودشون هستند و متاسفانه با این چرخه آسیب‌های جسمی، روحی و یا حتی اینکه زندگی آدم‌ها رو از بین میبرن هست و باید این رو در نظر بگیریم که یک روزی باید جلوش وایساد و این چرخه رو متوقف کرد. پس یادمون باشه که نه اینکه ما هم آدم‌هایی باشیم که این خشونت رو بخوایم یا تحمل بکنیم و یا گسترشش بدیم. باید با صحبت کردن برای رفع مشکلاتتون اقدام بکنید. در صورت نیاز از مشاوره استفاده بکنید که هر دو طرف همزمان یا جدا جدا از همدیگه به صورت منظم کار تراپی روشون انجام بشه و اینکه بتونن از این شرایط وحشتناکی که درشون هستش خودشون رو رها بکنن. چون خیلی وقتا آدم ها دوست دارن که تغییر بکنن، تصمیم به تغییر میگیرن ولی متاسفانه راهش رو بلد نیستن. پس باید کمک بگیرن، در صورت نیاز از دارو استفاده بکنن و کاری بکنن که اون اثر بخشی رو در روح و روانشون داشته باشه. به صرف اینکه یک نفر در اعلام صحبتاش میگه من دوست دارم که تغییر بکنم، جبران بکنم و دست به خشونت نزنم کافی نیست. اون آدم باید تحت درمان قرار بگیره، باید خودش رو کنترل بکنه و از اینکه به خودش و دیگران آسیب بزنه تا حد ممکن جلوگیری بکنه. امیدوار هستم که هرگز این اتفاقات رو تجربه نکنیم. این شق دومی هم داره. در حق مردها هم ممکنه توسط خانم‌ها این چرخه خشونت به کار گرفته بشه، اونها رو عذاب‌های جسمی، روحی و روانی میدن. اما به هر ترتیب اون چیزی که در جامعه ما در حقیقت گسترش داره و به صورت سنتی هست، چرخه از سمت آقایون هست. ولی خب همیشه استثناءاتی وجود داره که زنها هم همین کار رو با در حقیقت فرزندانشون، با پسرانشون، با برادرانشون، با شوهرشون انجام میدن و این راه رو متاسفانه در پیش گرفتن و احساس میکنن که اگر اینجوری رفتار بکنن زن سالاری و اقتدار بیشتری خواهند داشت. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. در پایین همین ویدیو آیدی تلگرام هست. خوشحال میشم که پاسخگوی مسائلتون باشم و در صورت نیاز اگر به مشاوره نیاز داشتید در خدمتتون هستم. لطفاً با لایک و کامنت از ما حمایت بکنید و اگر تا امروز ما رو سابسکرایب نکردید لطفاً از پایین همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا طبق الگوریتم یوتیوب بتونیم که دوستان بیشتری رو از این مطالب آگاه بکنیم. از همراهیتون سپاسگزارم. شاد و پاینده و پیروز باشید.